بیا حاله. ای وای قربونت برم. تو کجا رفته بودی پسر؟ هممونو نگران کردی. باز اینو آوردیش اینجا؟ این دوباره باهات اومد؟ برو توی اتاق مامان بزرگ، نه اتاق من. چی؟ شماها گفته بودید بدون هیچ نسبتی نمیتونه توی این خونه بمونه. پس منم باهاش نسبت پیدا کردم. من باهاش ازدواج کردم. ازدواج؟ چه مزخرفی میگی؟ شما گفته بودید که دختر نفیس داداشتون رو نمیشناسین، درسته؟ پس حالا با این دختر آشنا میشید. حاله حمزه است. از این به بعد اینطور شناخته میشه. تو که دلمو شاد کردی حمزه. پسر عزیزم، یکی دونم بیا بغلم قربونت برم. با خبر اگه یه قدم جلو گذاشتی این دختره بی سر و پا نمیتونه عروستون شده پدر. بیا پارش کردم. این پیوند تموم شد. این پیوند اینطوری تموم نمیشه مامان. این نکاح در دفتر خدا ثبت شده. اینو خودتون بهتر از من میدونین. من همچین ازدواجی رو اصلا قبول ندارم. برو بابا دیوونه. با قبول داشتن یا نداشتن تو چیزی تغییر نمیکنه. هر چی میخواست بشه شاد دیگه. ماشاءالله دعاهای من قبول شد. خدا رو شکر. خدایا 1000 مرتبه شکرت. ببین چقدر زیبا شدن هر دو تا بچه‌ام به هم دیگه میاد. ماشاءالله ماشاءالله. خدا حفظتون کنه. ماشاءالله. سمین تو اون موقع من زنداش مامان به خودتون بیاین. مامان بس کنید. تو بیا دیگه. میکشمش. بلم کن. به خودتون بیاین مامان. به خودتون بیاین. بس کنید مامان. مگه بهت نمیگم برو تو اتاق من؟ حاله کافیه. بسه. بیا برو تو اتاق. خواهش میکنم سمین درو باز کن دخترم. سمین ببین من قلبم ضعیفه. خواهش میکنم درو باز کن دخترم. خواهش میکنم دخترم لطفاً درو باز کن. سمین دخترم درو باز کن. دخترم من قلبم نمیتونه تحمل کنه. درو باز کن دخترم. سمین درو باز کن دخترم. سمین لطفاً درو باز کن. درو باز کن دخترم. درو باز کن دخترم. وایستا. نخیر توی این اتاق نمیتونه بره. مامان بیا بیرون از این اتاق. بیا سعی بیرون. کنید دیگه اینو بفهمید لطفا. این اتاق الان مال حالم هست و از اینجا هیچ جایی نمیره. حمزه تو همه آرزوهامو برباد دادی. از اینجا بیا بیرون وگرنه. مامان بیا بیرون. نمیشنوی؟ تو حرفمو نمیشنوی؟ بیا بیرون. مامان ولش کن لطفا. ولش کن مامان. دست بردارید. برو تو. کافیه. حالا از اینجا قدم بر نمیداره مامان. مامان بریم. بیا بریم مامان. بریم مامان. مامان من دیگه نمیخوام زنده بمونم. نگو دخترم. میخوام بمیرم مامان. فقط میخوام بمیرم. نه دخترم این حرفا رو نزن. خدا عمر منم بهت بده عزیز دلم. من این زندگی رو نمیخوام. عمر شما رو نمیخوام مامان. گریه نکن دخترم. کجا رفته بودی؟ حال زندگی شهناز خیلی بد شده. اونجا بودم. نگرانی واسه بقیه رو ول کن. همشون بمیرن. حال روز دخترتو ببین. نخیر
اینطور نگو صوفیا. آره درست میگی. اینطوری نباید بگم، باید بدتر از اینم بگم. انشالله اون حاله نحس بمیره. با اون کاراش حمزه رو به دامش انداخت. خدا لعنتش کنه. حالا مگه چی داره که من ندارم؟ حمزه چرا منو ول کرده ماما؟ نه دخترم، نه اینطوری نیست دختر من. بدون اون میمیرم. اینطوری نگو دخترم، اینطوری نگو محترم. دارم میگم بیا بیرون، تو حرفمو نمیشنوی؟ مامان سعی کنید دیگه اینو بفهمید لطفا. این اتاق الان مال حال هم هست و از اینجا هیچ جایی نمیره. چرا وایسادی؟ بشین. آب؟ مرسی، بشین. نه نه. چرا نه؟ زنمو بابا به مامان دارو داده، الان استراحت میکنه. تو هم راحت بشین، الان برات غذا میارم بخوری. پس میتونم برم؟ کجا؟ توی اتاق خودم، منظورم اتاق مامان بزرگه. آله الان اینجا اتاق توه، باید همینجا بمونی. نه حمزه. چی نه آخه؟ اینطوری ممکن نیست. چی ممکن نیست حاله؟ من نمیتونم به توضیح بدم. میخوام برم پیش مامان بزرگ. حاله نه شما دست نزنین. یعنی چی حاله؟ بذار کارشو بکنم. نه من دوست ندارم، خودم میتونم بپوشم. شما برید لطفا. ممنونم. خودم میتونم. نه من خوشم نمیاد. اما من خوشم میاد. قشنگه مگه نه؟ آره دیگه بریم خونه. بابا هنوز کلی خرید دیگه داریم. آقا گیلس ببخش. این و این یکی. آره نه من به این همه کفش عادت ندارم. عادت میکنی؟ باشه دیگه خرید بسته، میشه بریم خونه؟ یعنی الان بریم؟ باید بریم لباس رو بخریم. اگه نخریم مامان بزرگ خونه رامو نمیده. اینو امتحان کن بعدش بریم.
از این یکی خوشت اومده؟ قشنگه. آره خیلی قشنگه. ماشاءالله سلیقه خانمتون خیلی خوبه. متشکرم. پس میشه پروش کنه یا نه؟ بله حتما. برو پروف کن. برو دیگه پروش کن. بفرمایین از این طرف. برو. بفرمایین. سلام علیکم آقا، چطور میتونم کمکتون کنم؟ سلام علیکم. برای خانمم لباس با رنگ مختلف میخواستم. برای ایشون؟ بله. باشه حتما. برو ببین. قشنگه همشو ببین. قدش چقدر باشه؟ هم لباس بلند داریم هم لباس کوتاه. اینا مدلای جدیدیه که آوردیم. بگو دیگه. باشه پس ما انتخاب میکنیم. اگه کمک نیاز داشتیم صداتون میزنیم. خیلی ممنونم. بیا. خیلی خوب بگی اینا رو برو پروف کن. اینم بگیر اونم بپوش. اینم قشنگی به نظرم. برو بپوش. برو. कैसे हो शुक्रिया मुझको जो चुन लिया हाले दिल न कह सके तुमने तो सुन लिया अहदे मोहब्बत को पूरा किया दर्द दिल का लेके दिल दे दिया ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए आशिकों के दिल में ये आस भी लगाए फिर आस को बुझा के ये आग भी लगाए फिर आस को बुझा के ये आग भी लगाए خیلی بهت تبریک میگم. خوشبخت بشی. مرسی. خوشتیپ شدی. متشکرم. برم عروس رو ببینم. ماشاءالله خیلی زیبا شدی. تو بدون جنگ 2 قدم عقب بری این به معنای پذیرفتن شکست نیست.